اعضای کمیته مختلط شورای ملی نخستین جلسه ایشان را به روز سه‌شنبه روی فرمان تقنینی رئیس جمهور در مورد تشکیل وظایف و صلاحیت‌های کمیسیون‌های انتخاباتی آغاز کردند. با این حال اعضای هیئت اداری مجلس شورای ملی تاکید دارند که باید اعضای این کمیته سرنوشت فرمان رئیس جمهور را تا قبل از رخصتی‌های تابستانی مجلس معلوم نمایند. و در شرایط دشوار کنونی که افغانستان از لحاظ ملی و بین‌المللی به او مواجه است، از لحاظ بحران مشروعیت متأسفانه به او مواجه است، و این فائق بیم و به نتیجه برسیم و این قانون تصویب شود، انتخابات برگزار شود، نهادها قانونمند شود، مردم سالاری و شایسته سالاری تمثیل شود، به یک نتیجه برسن که هم افغانستان هم در انتخابات پارلمانی بیه و هم یک اساسا نگرانی های مردم برطرف شود. چرا غیر از این پارلمان ده ها جوانای نخبه هستند که کاندید میکنن و هیچ تیمی وابسته نیستن و اونا مستقل هستند، فردا رأی اونا را کی تضمین میکنه؟ هرچند در پیش از تشکیل شدن اعضای کمیته مختلط مخالفین فرمان رئیس جمهور نیز وجود داشته است که ممکن این موضوع صدرای به نتیجه رسیدن کار این کمیته شود. هیئت هر اتاق مسئولیت داره که از مصوبه مجلس و خود اتاق دفاع بکنه. وقتی از طرف وزیری فرمان رد شد، کسانی که نمایندگی از ورسیل در هیئت مختلط اشتراک کردن یا مکلف هستند که از تصویب ما دفاع بکنند، از رد ما، و کسانی که از طرف مشان نمایندگی یا مکلف هستند که از رد مشان از تاییدش دفاع بکنند. پس به این اساس اصل پرنسیپ کاری است، ولی اگر احیانا به توافق برسند در اون صورت ما اشکالی نداریم، میشه که راه حلی برش پیدا شود. این در حالی است که برگزاری انتخابات که یکی از پیش‌شرط‌های برگزاری لویه جرگه تعدیل قانون اساسی خوانده شده است، یکی از تعهدات سران حکومت وحدت ملی به شمار می‌رود که انتظار می‌رود هر چه زودتر این امر تحقق یابد.